نامه شخصیت‌های برجسته آلمانی به المار بروک، رئیس کمیته خارجی پارلمان اروپا. ریتا زوسموت، گونتر فرهوگن، هورست تلچیک، گرهارد باوم، کلاس برسر، اوتو برنهارد، یورگن کروبوگ. ساکنان لیبرتی در وضعیت امنیتی به شدت مخاطره‌آمیزی هستند، اما به هیچ وجه مورد حفاظت قرار نگرفتند. ما بزرگترین خطر را در همکاری مالکی با رژیم ایران می‌بینیم که به وضوح خواستار نابودی مجاهدان لیبرتی است. نقش دولت عراق به ریاست مالکی باید مورد تحقیق قرار بگیرد. مأموریت یونامی همه چیز بوده به غیر از موفقیت آمیز. برای یک جابجایی 50 کشته مطلقاً قابل قبول نیست. همه کسانی که از تن دادن به اقدامات ضروری سرباز زنند شریک جرم خواهند بود. آقای المار بروک، رئیس کمیته خارجی پارلمان اروپا، در ارتباط با شرکت مارتین کوبلر در کمیته شما به اطلاعتان میرسانیم که در تمامی پروسه جابجایی از اشرف به لیبرتی و موضوع انتقال به کشورهای ثالث، ما همواره از موضع کمک و البته با نگرانی بسیار فعال بوده ایم. ولی متاسفانه نگرانی های ما به طور مستمر به بدترین صورت به واقعیت تبدیل شده است. کشتارها در اشرف و اکنون در لیبرتی بیش از 50 کشته و صدها مجروح سنگین برای یک جابجایی که به گفته یونامی باید صلح‌آمیز و مطابق مقررات انسانی و با تفاهم همه طرف‌های درگیر صورت می‌گرفت، مطلقاً قابل قبول نیست. مأموریت یونامی همه چیز بوده به غیر از موفقیت آمیز. ساکنان کمپ لیبرتی در وضعیت امنیتی به شدت مخاطره‌آمیزی هستند، اما به هیچ وجه مورد حفاظت قرار نگرفتند. حتی بعد از حمله تروریستی موشکی 9 فوریه هیچ کاری صورت نگرفته تا امنیت این مخالفان رژیم ایران تضمین شود. این یک خواسته بنیادین است که باید دولت عراق بلادرنگ توضیح بدهد. در این زمینه نیز یونامی به مأموریت خود عمل نکرده و این موجب شده ساکنان اعتمادشان به یونامی به شدت ضربه بخورد. در کنار وضعیت امنیتی، شرایط عمومی کمپ و تسهیلات پزشکی نیز فاجعه بار هستند. شکایات ساکنان در این خصوص بسا فراتر از مشروع هستند، ولی متاسفانه ناشنیده باقی ماندند. ما بزرگترین خطر را در همکاری مالکی با رژیم تهران می‌بینیم، رژیمی که به وضوح خواستار نابودی مجاهدان لیبرتی است. این وضعیت به معنای یک تهدید مستمر و شدید است. رفع این تهدید جزء ضروری ترین وظایف یونامی و دیگر طرفهای مسئول در سازمان ملل، آمریکا و اتحادیه اروپا است. جلسه کمیته خارجی باید به این وضعیت به شدت مخاطره‌آمیز لیبرتی و تمامی تبعات این بی‌خانمانسازی بپردازد. ما به فوریت به یک سیاست مسئولانه اروپایی نیاز داریم که به حفاظت امنیتی و کمک‌های بشردوستانه متعهد باشد و به طور مؤثر آنها را محقق کند. علاوه بر این باید نقش دولت عراق تحت ریاست نوری مالکی
به صورت پایه‌ای مورد تحقیق و موشکافی قرار بگیرد. بدون فشار بین‌المللی روی دولت مالکی و بدون تصمیمات روشن بشردوستانه، وضعیت در عراق می‌تواند به وقوع جنایات ضد انسانی راه ببرد. در آن صورت همه کسانی که از تن دادن به اقدامات ضروری سر باز زنند شریک جرم خواهند.